ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. تا جایی که شنوندگان عزیز یاد دارند، در گفتار پیشین ما آغاز داستان بیژن با منیژه را خواندیم. این داستان را یار مهربان ابوالقاسم فردوسی حکایت می‌کند و شاعر آن را به نظم می‌کشد. داستان از آن آغاز می شود که کیخسرو با بزرگان بر آمش نشسته بود. همه باده ارغوانی به دست داشتند. پری چهرگان پیش خسرو و پای ایستاده بودند که یکی پردهدار خبر آورد که ارمانیان پشت در آمدند و به نزدیک شاه راه می جویند. سالار آنها را چنان که سزاوار بود و پیش خسرو آورد. آنها گریان و غریوان و زاری کنان از خسرو امداد می‌خواستند، زیرا از شهری بداد آمدستند که در میان ایران و توران جایگزین است و خان ارمانش می‌خوانند. آنجا چراگاه و کشتزار و درختزارها را گرازان پایمال کردند. خسرو نامداران و پهلوانان را پیش خواند. از میان ایشان بیژن گیو فرمان شاه را پذیرفت، اما پدرش گیو بیژن را می گفت که تو جوانی، شور و تلخی روزگار نچشیده ای. اما بیژن می گفت که او را سست نپندارند. پس شاه گرگین میلاد را به بیژن یاور و رهبر داد. چون بیژن به گرازان حمله ور شد، گرگین به او یارمندی نکرد، اما او با گرازان جنگید، سرانشان را با خنجر برید تا دندانشان را بر شاه آورد. اما گرگین راه فریب را پیش گرفت. و بیژن می گفت که نه چندان دور از اینجا جشنگاهی هست که پریچهرگان انجمن کنند و منیژه دختر افراسیاب باغ را چون آفتاب درخشان کند. بیا آنجا برویم، چند پریچهره بگیریم و به نزدیک خسرو شویم. دل بیژن جوان جنبید و جوانوار به آن سوی عزم رفتن کرد. اکنون از اینجا دنباله داستان را بشنویم. گویندگان بیرنگ کهدامنی، کمینه، نظر یزدانی، گلنیسا زمانی و ساربان.
رفتن بیژن به دیدن منیژه آن مرغزاران ارمان 2 روز همی شاد بودند با باز و یوز. چو دانست گرگین که آمد عروس، همی دشت از او شد چو چشم خروس. و بیژن پس آن داستان برگشاد، وز آن جشن و رامش همی کرد یاد. و گرگین چنین گفت پس بیژنا، که من پیشتر سازم این رفتنا. شوم بزمگهشان ببینم ز دور، که تورانیان چون بسیجند سور. وز آنجا همانگه بپیچم عنان، به گردون برآرم ز دوده سنان. زنیم آنگه رای هوشیارتر، شود دل ز دیدار بیدارتر. و گنجور گفت آن کلاه پدر، که در بزمگه برنهادی بصر. که روشن شدی زو همه بزمگاه، بیاور که ما را به بزم است راه. همان طوق کیخسرو و گوشوار، همان یاره گیو گوهرنگار. بیاورد گنجور چونان که گفت، بر بیژن پهلوان از نهفت. بپوشید رخشنده رومی قبای، به تاج اندر آویخت پر همای. نهادند بر پشت شبرنگ زین، کمر خواست با پهلوانی نگین. به اسپ اندر آورد پای و برفت، همی تاختش تا بدان جای تفت. بیامد چو نزدیک آن بیشه شد، دل از کام خویشش پراندیشه شد. به زیر یکی سروبن شد بلند، که تا ز آفتابش نباشد گزند. به نزدیک آن خیمه خوب چهر، بیامد به دلش اندر آویخت مهر. بتان دید چون لعبت قندهار، بیاراسته همچو خرم بهار. همه دشت از آوای رود و سرود، روان را همی داد گفتی درود. چو آن خوب چهره ز خیمه برآ، بدید آن رخ پهلوان سپاه. به رخسارگان چون سهیل یمن، بنفشه دمیده به گرد سمن. کلاه جهان پهلوان بر سرش، فروزان ز دیبای رومی برش. به پرده درون دخت پوشیده روی، بجوشید مهرش بران مهرجوی. فرستاد مردایه را چون نوند، که رو زیر آن شاخ سرو بلند. نگه کن کان ماه دیدار کیست، سیاوش مگر زنده شد یا پریست.
بپرسش که چون آمدی ایده را که آوردتی دون بدین جاده را. پریزاده ای یا سیاوخشیا که دل را به مهرت همه بخشیا. مگر خواستن در جهان رستخیز که بفروختی آتش مهر تیز. که من سالیان تا بدین مرغزار همی جشن نو سازم اندر بهار. بر این جشنگه بر ندیدیم کس تو را بینم ای سرو آزاد و بس. بگویش که تو مردمی یا پری بر این جشنگه بر همی بگذری. ندیدم چو تو هیچ ای ماه روی چه نامی تو و از کجایی بگوی. چو دایه بر بیژن آمد فراز بر او آفرین کرد و بردش نماز. پیام منیژه به بیژن بگفت دو رخسار بیژن چو گل برشکفت. چنین گفت خودکامه بیژن بدوی که من ای فرستاده خوبگوی. سیاوش نیم نه پریزادگان از ایرانم از شهر آزادگان. منم بیژن گیو از ایران به جنگ بر عزم گراز آمدم تیز چنگ. سرانشان بریدم فگندم برا که دندانهاشان برم نزد شاه. چو زین بزمگه آگهی یافتم سوی گیو گودرز نشتافتم. سبک راه این بیشه برداشتم پراندیشه این راه بگذاشتم. مگر چهره دخت افراسیاب نماید مرا بخت فرخ به خواب. همی بینم این دشت آراسته چو بتخانه چین پر از خواسته. اگر نیک رایی کنی تاج زر تو را بخشم و گوشوار و کمر. مرا سوی آن خوب چهر آوری دلش با من اندر به مهر آوری. چو بیژن چنین گفت شد دایه باز به گوش منیژه رسانید راز. که رویش چنین است و بالا چنین چنین آفریدش جهان آفرین. فرستاد پاسخ هم اندر زمان کت آمد به دست آنچه بردی گمان. که آیی خرامان به نزدیک من بیژن به خیمه منیژه.
نماند آن زمان جایگاه سخن، خرامید از سایه سروبن. سوی خیمه دخت افراسیاب، پیاده همی گام زد با شتاب. به پرده در آمد چو سروی بلند، میانش به زرین کمر کرده بند. منیژه بیامد گرفتش به بر، کشاد از میانش کیانی کمر. بپرسیدش از راه و از کار و ساز، که با تو کی آمد به جنگ گراز. چرا این چنین قد و این روی و برز، برنجانه خوب چهره به گرز. بشستند پایش به مشک و گلاب، گرفتند از آن پس به خوردن شتاب. نهادند خوان و خورش گوناگون، همه ساختندش فزونی فزون. نشستنگه رود و می ساختند، ز بیگانه خرگه بپرداختند. پرستندگان ایستاده به پای، ابا بربط و چنگ رامش سرای. به دیبا زمین کرده طاووس رنگ، ز دینار و دیبا چو پشتی پلنگ. چی از مشک و عنبر چی یاقوت و زر، سراپرده آراسته سر به سر. می سال خورده به جام بلور، برآورده با بیژن کیف زور. 3 روز و 3 شب شاد بوده به هم، گرفته بر او خواب و مستی ستم. بردن منیژه بیژن را به کاخ خود. چو هنگام رفتن فراز آمدش، به دیدار بیژن نیاز آمدش. منیژه چو بیژن دژم روی ماند، پرستندگان را بر خویش خواند. بفرمود تا داروی هوش بر، پرستنده آمیخت با نوش بر. بدادند چون خورد شد مرد مست، ابی خویشتن سرش بنهاد پست. ایماری بسیچید و رفتند براه، مران خفته را اندر آن جایگاه. ز یک سو نشستنگه کام را، دگر سوی از بهر آرام را. بگسترد کافور بر جای خواب، همی ریخت بر چوب صندل گلاب. چو آمد به نزدیک شهر اندرا، بپوشید بر خفته بر چادرا. نهفته به کاخ اندر آمد به شب، به بیگانگان هیچ نگشاد لب. به ایوان بیاراستش جای خواب، به بیداری بیژن آمد شتاب. درافگند داروی هوشش به گوش، بدان تا به جای خود آیدش هوش. چو بیدار شد بیژن و هوش یافت، نگاری سمنبر در آغوش یافت. به ایوان افراسیاب اندرا، ابا ماه روی به بالین سرا. بپیچید بر خویشتن بیژنا، به یزدان پناهید زهریمنا. چنین گفت که کردگارا مرا، رهایی نخواهد بدن ز درا. ز گرگین بخواهی
مگر کین من، برو بشنوی درد و نفرین من. که او بود بر این بد مرا رهنمون، همی خواند بر من هزاران فسون. منیژه بدو گفت دل شاد دار، همه کار نابوده را باد دار. به مردان ز هر گونه کار آیدا، گهی بزم و گه کارزار آیدا. نهادند هر دو به خوردن سرا، که هم دار بود پیش و هم منبرا. ز هر خرگه گلرخی خواستند، به دیبای چینی بیاراستند. پری چهرگان رود برداشتند، به شادی شب و روز بگذاشتند. چو بگذشت یک روزگار اندرین، پس آگاهی آمد به دربان از این. کسی کز گزافه سخن را ندا، درختی بلا را بجنباندا. نهفته همه رازها باز جست، به ژرفی نگه کرد کار از نخست. نگه کرد کو کیست، شهرش کجاست، بدین آمدن سوی توران چی خواست. بدانست و ترسان شد از جان خویش، شتابید نزدیک درمان خویش. جز آگاه کردن ندید هیچ رای، دوان از پسی پرده برداشت پای. بیامد بر شاه توران بگفت، که دخترت از ایران گزیده است جفت. جهانجوی کرد از جهاندار یاد، تو گفتی که بید است هنگام باد. به دست از مژه خون مژگان برفت، برآشفت و این داستان باز گفت. کرا از پسی پرده دختر بود، اگر تاج دارد بد اختر بود. ز کار منیژه به خیره بماند، قراخان سالار را پیش خواند. بدو گفت از این کار ناپاک زن، هشیوار با من یکی رای زن. چنین داد پاسخ قراخان به شاه، که در کار هوشیارتر کن نگاه. اگر هست خود جای گفتار نیست، ولیکن شنیدن چو دیدار نیست. چو پاسخ چنین یافت افراسیاب، ز گفتی قراخانش آمد شتاب. بگر سیوز اندر یکی بنگرید، کز ایران چی دیدیم و خواهیم دید. زمانه چرا بندد این بندی بد، غمی شهر ایران و فرزندی بد. برو با سواران هوشیار سر، نگه دار مر کاخ را بام و در. نگر تا چی بینی به کاخ اندرا، ببند و کشانش بیاری درا. چو گرسیوز آمد به نزدیک در، ز ایوان خروش آمد و نوش و خور. غریویدن چنگ و بانگ رباب، برآمد ز ایوان افراسیاب. سواران در و بام ایوان شاه، گرفتند و هر سو ببستند راه. چو گرسیوز آن کاخ در بسته دید، می و غلغل و نوش پیوسته دید. بزد دست و برکند بندش ز جای، بجست از در اندر
میان سرای. بیامد به نزدیک آن خانه زود، کجا اندرو مرد بیگانه بود. ز در چون به بیژن برافکند چشم، بجوشید خونش بروبر ز خشم. در آن خانه 300 پرستنده بود، همه با رباب و نبید و سرود. چو بیژن نشسته میان زنان، به لب بر می سرخ و شادی کنان، خروشید گرسیوز آنگه به درد، که ای خویش نشناس ناپاک مرد. فتادی به چنگال شیر ژیان، کجا برد خواهی تو جان زین میان. بپیچید بر خویشتن بیژنا، که چون رزم سازم برهنه تنا. نه شبرنگ با من نه رهوار بور، همانا که برگشتم امروز هور. کجا گیو گودرز کشوادگان، که سر داد باید همی رایگان. به گیتی نبینم همی یار کس، جز ایزد مرا نیست فریاد رس. همیشه به یک ساق موزه درون، یکی خنجری داشتی آبگون. بزد دست و خنجر کشید از نیام، در خانه بگرفت و برگفت نام. که من بیژنم پور کشوادگان، سر پهلوانان و آزادگان. ندرد کسی پوست بر من مگر، همی سیری آید تنش راز سر. وگر خیزد اندر جهان رست خیز، نبیند کسی پشت من در گریز. پس آنگه به گرسیوز آواز کرد، که با من چنین بخت بد ساز کرد. تو دانی نیاگان و شاه مرا، میان یلان پایگاه مرا. اگر جنگ سازید من جنگ را، همیشه بشویم به خون چنگ را. ز تورانیان من بدین خنجرا، ببرم فراوان سران را سرا. گرم نزد سالار توران بری، بخوانم برو داستان یک سری. تو خواهشگری کن مرا زو به خون، سزد گر به نیکی شوی رهنمون. نگه کرد گرسیوز آهنگ اوی، به جنگ اندرون تیزی چنگ اوی. چو دانست کو جنگ جوید همی، به خون ریختن دست شوید همی. وفا کرد با او به سوگندها، به خوبی بدادش بسی پندها. به پیمان جدا کرد از او خنجرا، به چربی کشیدش به بندنده را. سراپای بستش به کردار یوز، چه سود از هنرها چو برگشت روز. چنین است گردنده کوز پشت، چو نرمی نمودی بیابی درشت. برانسان به نزدیک افراسیاب، ببردند رخ زرد و دیده پرآب. چو آمد به نزدیک شاه اندرا، گو دست بسته برهنه سرا. بدو آفرین کرد که ای شهریار، سزد گر کنی راستی خواستار. نه من بارزو جستم این پیشگاه، نبودن در این کار کس را گناه. از ایران به جنگ گراز آمدم، بدین جشن توران فراز آمدم. ز بهر یکی باز گمبوده را، برانداختم میهن و دوده را. به زیر یکی سرو رفتم به خواب، که تا سایه دارد مرا ز آفتاب. پریی بیامد بگسترد پر، مرا اندر آورد خفته به بر. ز اسپم جدا کرد و شد تا به راه، که آمد همی لشکر دخت شاه. سواران پراکنده بر گرد دشت، فراوان عماری به من برگذشت. یکی چتر توری برآمد ز دور، گرفته ز هر سو سواران تور.
یکی نوعماری بودن در میان، کشیده بر او چادری پرنیان. بدو اندرون خفته بت پیکری، نهاده به بالینش بر افسری. پری یک به یک زهرمن کرد یاد، میان سواران بیامد چو باد. مرا ناگهان در عماری نشاند، بران خوب چهره فسونی بخواند. که تا اندر ایوان افراسیاب، نشد هیچ بیدار چشمم ز خواب. گناهی مرا اندرین بوده نیست، منیژه بدین کار آلوده نیست. پری بیگمان بخت برگشته بود، که بر من همی جادویی آزمود. چون این داد پاسخ پس افراسیاب، که روزی بدت کرد بر تو شتاب. تو آنی کز ایران به گرز و کمند، همی رزم جستی به نامی بلند. کنون نزد من چون زنان بسته دست، همی خواب گویی به کرداری مست. و گفتی دروغ آزمودن همی، بخواهی سر از من ربودن همی. بدو گفت بیژن که ای شهریار، سخن بشنو از من یکی هوشدار. گرازان بدندان و شیران به چنگ، توانند کردن به هر جای جنگ. یلان هم به شمشیر و تیر و کمان، توانند کوشید با بدگمان. یکی دست بسته برهنه تنا، یکی راز پولاد پیراهنا. چگونه جهد شیر بی چنگ تیز، اگر چند باشد دلش پرستیز. اگر شاه خواهد که بیند زمن، دلیری نمودن بر این انجمن. یکی اسب فرما و گرزی گران، گزین کن ز ترکان هزاران سران. به آوردگه گر یکی زان هزار، اگر زنده مانم به مردم مدار. چو از بیژن این گفته بشنید چشم، برو برفکند و برآورد خشم. بگر سیوز اندر یکی بنگرید، بدو گفت چون این سخنها شنید. نبینی که این بدکنش ریمنا، فزونی سگالت همی بر منا. پسندن نبودش همین بد که کرد، کنون رزم جوید بننگ و نبرد. ببر همچنین بند بر دست و پای، همان در زمان زو بپرداز جای. بفرمای دار زدن پیش در، که باشد ز هر سو برو برگذر. نگون بخت را زنده بردار کن، وزان نیز با ما مگردان سخن. بدان تا ز ایرانیان زین سپس، نیارد به توران نگه کرد کس. کشیدندش از پیش افراسیاب، دل از درد خسته دو دیده پرآب. چو آمد به در بیژنی خسته دل، ز آبی مژه پای مانده به گل. همی گفت اگر بر سرم کردگار، نبشته است مردم به بد روزگار. ز دار و ز کشتن نترسم همی، ز گردان ایران بتفسم همی. به پیش نیاکان خسرو منیش، پس از مرگ باشد به من سرزنش. دریغا که شادان شود دشمنم، برآید همه کام دل بر تنم.
دریغا جوان مردی و نام من، دریغان خور و خواب و آرام من، دریغا که با بی منان پهلوان، بماند ز هجران من ناتوان. دریغا که از من ندارد خبر، که ماندستم این جای خسته جگر. دریغا ندارد پدر آگهی، که بیژن ز جان گشت خواهد تهی. دریغا که پژمرد رخسار من، چونین کژ چرا گشت پرگار من. دریغا که همسال و یاران من، چو آگه شوند از غم جان من. به دردی دل آوه که بریان شوند، چو بر حال من زار گریان شوند. گریزد به من بر ببخشایدا، تنی رزم جویم نفرسایدا. ببخشد جهان آفرین بر تنم، شود زار و پرخون دلی دشمنم. دریغا شهنشاه و دیدار گیو، دریغا که دورم ز گردان نو. آیا باد بگذر به ایران زمین، پیام ز من بر بشاهی گزین. بگویش که بیژن به سختی در است، تنش زیر چنگال شیری نر است. بگو درز کشواد از من بگوی، که از کار گرگین بشد آبروی. مرا در بلای فگندو که کس، نبینم همه هیچ فریاد رست. به گرگین بگو ای یلی سوست رای، چی گویی تو با من به دیگر سرای. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.